سلام به همه، اومدیم راجع به احتمال موندنی شدن جاوی توی بارسلونا صحبت کنیم. به طور کلی هم برای بچه که تازه ما رو میبینن، ما راجع به فوتبال اروپا صحبت میکنیم. اگه دوستای ما رو سابسکرایب کنین، لایو ریاکشن به بازی حساس میایم، علامت زنگوله رو بزنین که هر موقع ما میایم لایو خودتون خبردار بشین. عطا رو داریم، چطوری عطا؟ خوبی؟ سلام به همه، امیدوارم که حالا همه خوب باشه. عید بچه هم پیشا پیش مبارک باشه. آره. آخرین آیتم 1402. پارسال هم با پارسال تمام کرد، یادم نمیاد. یه دونه پارسال آیتم دادیم برای روز عید، یادش بخیر، برای اون صدای بچه ها حالت مینیونیه با حاله. اون آیتم بچه های نایدن تا سال تحویل شد آیتم رو دادیم. آره یادش بخیر. خب حالا اومدیم عنوان آخرین آیتم امسال راجبه بارسلون و جاوی صحبت کنیم که حالا تو این هفته اخیر نتایج خوبی گرفتش. فکر کنم 8 از موقعی که گفته من میخوام برم تو 8 بازی 6 تا برد 2 تا مساوی اگه اشتباه نکنم و آمارش فوق العاده است. خودش هم خیلی خوشش اومده از این ایدئولوژی که گفته من میخوام برم. میگه من وقتی گفتم میخوام برم خیلی خیلی تیم بهتر نتیجه میگیره، حتی با وجود اینکه اخراجم هی میشه از گوشه زمین، ولی خب اسکار هرناندز که داداشش باشه تیمو، آره اسکار کلوب، حالا داستانش هم اینه که حالا عطا قبول دیگه، ولی داستانش هم اینه که توی رخکن مثل اینکه بازیکنای بارسا اسکار هرناندز و اسکار کلوب صدا میکنن. حالا بعد قیافش سیسش داره. آره او 5 تا بازی لا بخت بود و 5 تا رو بردیم. آره بارسا موقعی که کمانم بود این داستان راجع به شریدر هم بود، دستیار کمان هر سری بود ما نتیجه میگرفتیم. حالا خلاصه آجاکس شد و اخراجش کردن. اون شروده که آره فهمیدم بوده کچله، الان فهمیدم بوده. آره خلاصه الان بدکی نیست اوزای تیم، شرایط تیم بد نیست. یه خبری هستش که میگن که قراره که احتمالاً ژاوی ابقا بشه در صورت نتیجه گرفتن توی چمپیونز لیگ. حالا برام یه کم خبر بیشتر بگو. اگر احتمالات یه خبری بود اصلا قبل از اینکه بریم یک چهارم، خبر بود که لاپورتا میخواد ژاوی رو متقاعد کنه، هم به خاطر مشکلات مالی که ما داریم، هم من یه درصد احتمال میدم که شاید به خاطر کلوب باشه، نمیدونم، شاید یه درصدی به نظر میتونه اینم باشه. ولی اینکه لاپورتا خوب دوست داره جاوی رو ابقا کنه، مربی مورد علاقهشه، رابطه خوبی داره با بازیکن‌ها، جوانگراست و این داستان رو تو بقیه مربی‌ها پیدا نکرده، به خاطر این دوست داره جاوی رو ابقا کنه. و حالا الان بحثی هم که هست به خاطر مسیر راحتی که ما داریم و نتایج خوبی که حالا تو چند تا بازی اخیر گرفتیم، لاپورتا میگه که حالا اگه ما از تا فینال بریم یا تا نیمه نهایی بریم احتمالاً با جاوی صحبت کنه که فصل بعدم نگهش داره. و حالا راجع به احتمالایی میخوام صحبت کنیم و فکر میکنم که چیز بعیدی هم نباشه. حالا جاوی قطعا تا آخر فصل اینو ازش بپرسن ردش میکنه، به خاطر اینکه فشار رو روتین، یعنی از روتین دور کنه و دوباره فشار نندازه روتین. ولی من بعید میدونم که اگه یه مربی تا فینال سیل بره و روحیه به تیم تزریق بشه و مثلا با اون مربی دوباره اخ بشن، بعید بدونم که مربی جدا بشه، حالا هر چیزی هم که بگه، چون به قول اون یو پانکس این اتفاق افتاد میونه حرفه. آره یو پانکس هم این اتفاق افتاد، یو پانکس فرگوسن که خب خیلی دوره، البته یو پانکس میتونه صدام بده، ولی یو پانکس قبل اینکه بره فینال اروپا با گواردیولا قرارداد بستن دیگه، اعلام کردن که مربی شون شد. داشت بخش حرفتو قطع کم میگفتی. آره نم خواستم این داستان این خبرنگاری که به کلوب گفت فرگوسن هم تصمیمش عوض شد و کلوب هم نمیدونست دیدیم اون ویدیو هم بود. ولی میگم بعید بدونم که جدا بشه جاوی اگه این اتفاق بیفته، و اینکه خب ما هم الان دوم شدیم تو لالیگا و بازی همون هم تا حدی راحته دیگه، بازی همون با خیرون هم راه داره، احتمالا سوپرکاپ پسته بعدم باشیم. و حالا سروش تو نمیدونم نظرتون، یعنی نظرتو تا حدودی میدونم، ولی حالا الان با این آره من نظرم که حالا نظر چیه؟ هیچی، بدبختی بیشتر برای باشگاه، به خاطر اینکه من حالا نمیگم به عنوان هوادار من آرزو نمیکردم که، یعنی شما آرزو نمیکنم که بریم چمپیونز لیگ ببازیم، ولی وقتی ژاوی میگه میرم امیدوارم این تصمیم قطعی باشه، چون نمیدونم حالا اینکه اگه بیاد قهرمان چمپیونز لیگ شه شاید مثلا من الان نتونم دیگه انتقاد کنم بگم آقا این تیم مشکله، ولی خب این تیم مشکله و
به نظر من مشکلش رو جاوی نمیتونه حل کنه، ولی الان نمیخوام وارد دیتیل تاکتیکیش بشم. تو به نظر تا اگه مثلا اخراج بشه، میگم اخراج بشه، فینال بره اخراج، یعنی باید بره یا اینکه نه و ابقاش؟ ببین من یه ذره، حالا من ببین با خودت موافقم، ولی به نظرم مربی هم که تو فینال میره جدایش اشتباهه. حالا هر کی میخواد باشه، من نظرم اینه که جاوی بره، یعنی هر نتیجه که میگیره به نظرم جاوی باید جدا بشه، بره کسب تجربه کنه، کادرشو تغییر بده، اون موقع برگرده با یه تیمی که ما مهره داشته باشیم. به نظرم جاوی اون موقع میتونه نتیجه بگیره، ولی الان به نظرم با یه تیمی که ما داریم هم جاوی به نظرم حیف میشه و همین تیمه اونجوری که باید ساخته نمیشه. تا میانی میگی بره؟ اگه ببین نمیدونم، این موضوع من اینه که نمیدونم اگه قراره تا فینال سیل بره، اینه که من نمیدونم چه کاری درسته، اینکه آیا بمونه یا بره. و ولی من فکر میکنم اگه قراره که ابقا بشه و مثلا این تیمه رو با بازیکن جوونی یعنی مثل یامال، کوبارسی، فورت، اینایی که اوورده، اگه قراره یه سال دو سال این تیم دستش بمونه و بعد این تیم مثلا تحویل یه مربی مثل یورگن کلوپ بده، موافقم با بمونه. ولی اگه قراره که این بمونه و بعد ما بیافتیم رو لوپ دوباره یه مربی داغون‌تر و اینا، به نظرم همین امسال جدا بشه. ولی نمیدونم، بعید بدونم که اگه بره فینال سیل و دوم بشیم این جاوی جدا بشه، چون لاپورتا هم موضوع مالیه ماهه، هم رابطهش با بازیکن است و فکر میکنم که تمام تلاشش رو میکنه لاپورتا که جاوی رو نگه داره. آخه لاپورتا میگم گزینه اولش همش موقع جاوی نبود، یعنی اون خودش هم دنبال، حالا نه اینکه الان دنبال بهانه، ولی خب یعنی منظور این که آره مشکل نداشت با اینکه اون موقعی که اون مناظره انتخاباتی بود هم گفت تو فقط میگی جاوی جاوی جاوی، هیچ برنامه دیگه نداری و هی جاوی رو مسخره میکردی، هیچ وقت پنن اصلی جاوی نبود. آره و دقیقا یادمه توی انتخاباتش مسخره میکرد و میگفتش که مثلا این که بعدها که بعد خود کومن هم نمیخواست، یعنی کومن هم نمیخواستش دیگه سر مشکلات مالی و کلی مشکلات دیگه هم مجبورش رو جاوی رو بیاره. آره حالا همین، ببین ما با توجه به بازیکنایی که داریم، شما بیا اسکوادا رو نگاه کن، اسکوادی که مثلا توی بایرن بود یه اسکواد خیلی پکیج آماده تری بود برای فلیک که باش نتیجه گرفت. راجع به توخل نمیخوام بحث کنم چون احتمالش خیلی کمتره بیاد بارسلون، ولی این بازیکن‌ها به نظرم ساخته شدن برای یورگن کلوپ. یعنی شما ببین بازیکن‌های اون موقع رو ببین، مثلا الکساندر آرنولد، رابرتسون، فکر می‌کنم هال سیتی خریدنش، اگه اشتباه می‌کنم برام تو کامنت ها بگید. اون موقع این بازیکن‌های جوون، یعنی هزار تا میتونم براتون دیگه از زمان واینالدوم، حالا واینالدوم جوون نبود، واینالدوم اومد بالا با تیم، یعنی درسته که بازیکن خوبی بود تو موقعی که جوین شد، ولی تیمو جون داد. چی گفتی؟ ویرجیل فنداک به نظرم یه بازیکن کپی از ویرجیل فنداک، ما تو دفاعمون داریم که جوون کلوپ بود. آره آره خب تازه از فنداک هم جوون‌تر موقعی که میاد، یعنی بازیکنه با کیفیت بی تجربه داره بارسلونا، یعنی بازیکنه که اشتباهات زیادی میکنن به خاطر جوونیشون، ولی کیفیت والایی هم دارن چون میان توی مثلا متروپولیتانو که بهترین تیم او، حالا جز سه تیم برتر اروپا اینتر الان که بعد 17 تا بازی داشتن میبردن یا نباخته بودن بعد یک سال. آره اومدن و اتلتیکو یه سال نباخته تو متروپولیتانو، اینتر هم فکر میکنم از اون یه باخته یکی چی که داشت دیگه نباخته بود. یعنی من یادم که خیلی تعداد پشت سرمی تو سری ها نباخته بودن. خلاصه این تیم میاد تو متروپولیتانو میبازه توی بازی نزدیک، خب بارسلونا میاد توی بازی اوکی و خوب و کنترل شده اتلتیکو رو 3-1 میبره. حالا میتونه 3-1 ولی دیگه نباید 3-3 میشد اون بازی. خب این نشون میده که این تیم پتانسیل داره دیگه، یعنی همینطوری که این تیم این گلا رو نزده، ولی این تیم با مدیریت درست شاله یه موقعی جاوی پلنش میگیره یه موقعی نمیگیره. ولی به نظرم مثلا کلوب تو فکر کن بیاد، شما من برات خط دفاع رو میرم مثلا میریم بالا، حالا دفاع راست الان نداریم، فرض کن دفاع آروخو، کونده، باله، ترشتگن، گاوی، پدری، کوبارسی، بخش کوبارسی هم بود تازاره، کوبارسی هم خط پایین بود، گاوی، پدری، بگو یامال، شما این جوونا رو نگاه کن، همین کافی نیست؟ دو سه تا بازیکن با تجربه هم داشت دیگه اون موقع هم یورگن کلوپ دیگه، دو سه تا بازیکن اوکی هم داشت، با هم لواندوفسکی کار کرده، خیلی رابطش با لواندوفسکی خوبه. بعد بازیکنایی که به نظرم یورگن کلوپ، حالا من یورگن کلوپ مثالیه،
مثالی آره. برای اینکه ما همچین مربی نیاز داریم. حالا اینکه ما داریم بیار راجبی اوگی، من به نظرم شرایطی که آره به نظرم شرایطی که جاوی بمونه اینه که بعدش اوگین کوپ بیاریم. من در این صورت هم موافقم که جاوی به این سوشه بحثی بود که جاوی از رو اجبار داره جوانگرایی میکنه، ولی من خیلی با این بحث مخالفم. به نظرم جاوی برخلاف کمان واقعا مربی جوانگراییه. کمان از روی اجبار جوانگرایی میکرد و رفتارش با جوانا خیلی بد بود. یعنی مدلی که با ریکی پوش رفتار میکرد، اون مدلی که مینگزا از تعویض شد اونجوری باش برخورد کرد، این فقط بازی میداد به جوونا. و حالا گاوی هم اون وسط اومد به خاطر شخصیت قوی که داشت، خیلی با کمان بسته میکرد. ولی جاوی واقعا جوانگراست، ولی جاوی جوانگرایی میکنه دقیقا داره. خیلی خوب جوونا رو به تیم اضافه کرده، جوونا رو با تیم هماهنگ کرده و تیم رو نتونسته بکشه بالا. مشکل همه چی؟ یعنی الان بازیکن‌ها تو تیم جا افتادن، راحت بازی میکنن. چی؟ به خاطر بی تجربگی خودشه. و ببین تو وقتی یه تیم بی تجربه داری، یا باید مربیت با تجربه باشه، یا باید یه تیم با تجربه داشته باشی مربی بی تجربه. یا باید مربی بی تجربه، یه کادر ضعیف در کنار یه تیم بی تجربه شد. یا باید یه مربی مثلا نابغه داشته باشی. که خب حالا مثلا مربی نابغه که میگیم، مثلا شاید تو تاریخ 3-4 تا باشه مثلا. حالا مثلا اینکه ژاویه که اونا نیست، هیچ اشکالی بر ژاوی نیست. ولی خب مثلا همه، خب مثلا پپ خوبیه به نظر من، بعد انتظار پپ گواردیولا رو نداشته باشی مثلا. بابا یه آدمیه ما مثلا هنوز دنبال مسی و پپ گواردیولا نیست. آره این اینا واقعی نیست. یعنی اینا یک جرقه‌ای در فوتبال که پیش میاد و این آدما آدمایی هن که خب خواستن دیگه، ولی اسمشون پپ گواردیولا مسی نمیشد. حالا برای تیمای دیگه هم اونا اسطورهای خودشون دارن و دنبال همونن دیگه، همش دنبال همون تیم ساختنن و این مشکلات برمیخوره. حالا گزینه‌ها رو که بررسی کردیم، کلوپ و توخل و فیلیکو دیزربی هم که به دلیل مبلغ، آره به هم به دلیل مبلغ فسخ قراردادش، هم به دلیل اینکه خیلی هم اونم تجربه کوچه تیم بزرگو نداره دیگه. یعنی اون مثلا با ژاوی چه فرق داره با ژاوی از لحاظ تجربه؟ خب اون تو پریمیر لیگ و لیگ ایتالیا مربی کرگر اون فرق نداره. نه ولی مثلا در لول بالا در چمپیونز لیگ فرق نمیکنه. شما در چمپیونز لیگ مگه با برایتون چمپیونز لیگ بوده؟ نبوده که. به خاطر همین خیلی فرق نمیکنه در لول بالا. تجربه تیم بزرگ هم داره. دارم تایید میکنم. آره یعنی مشکل ما دنبال مربییم که چمپیونز لیگ بیاد دیگه. خب این چمپیونز لیگ بلد نی دیگه. یعنی اگه به اینه که خب این سیستمه دیگه. کی بودن گزینا دیگه؟ ببین آلگواسیل سوسییداد که اونم خیلی حالا دوره، تییاگو موتا که اونم حالا دیگه تقریبا دور شده، یه سری گزینه مثل مربی اسپورتینگ رومن آموریم، اونم مربی خوبیه، رومن اونم بی تجربه است. کنسیساو هم خیلی دور شده به خاطر اینکه لاپورتا مخالفه، ولی دیکو دوست داره که کنسیساو مربی بشه، ولی لاپورتا مخالفه. محتمل ترین گزینه سروش یا موندن جاویه به نظر من در صورت اینکه بریم فینال سیه، یا فیلیکه. من گزینه دیگه خیلی نه. یعنی تو فکر میکنی که با این مسیری که حالا توی سی ال پیش اومده، این فینال رفتن اون وقت فینال نمیدونم، یعنی من چه فینالیه؟ خب نه میگم یعنی اینکه این آیا قانع کننده است که بمونه مثلا؟ البته مسیر سخیر اصولی هم نیست، ولی الان اینقدر ببینید من بگم این یه موقع فکر نکنید من اینجا مغالطه کردم، مسیر بارسلونا آسونه، پی اس جی تیم آسونی نیست، اتلتیکو مادرید یا دورتموند هم خوردن دیگه، دورتموند یا دورتموند هم تیم آسونی نیست. ولی میخوام بگم که بقیه تیم‌ها رو هم نگاه کنید، اون ور جدول هم یه نگاهی بندازید و این اینه که ما یه بری خوردیم سروش. به نظرم که بهترین معیار واسه مگ زدن تیم جاوی، یعنی یه جایی به یه تیمی خوردیم که نه خیلی قویه که بگیم حالا حذف شد کارش نمیشد کرد، مثل سیتی، نه به یه تیمی خوردیم که آخ بگیم خیلی آسونه اینم باید ببری دیگه. پاریس تیم به نظرم متوسطیه توی چمپیونز لیگ که اگه ببرتش میشه عیار این تیم رو سنجید و بعد حالا دورتموند اتلتیکو هم خیلی فرق داره توی چمپیونز لیگ به نظرم، اتلتیکو چمپ با اتلتیکو لالیگا و اونجا هم خب اگه بریم بالا دیگه به نظرم اون چه جاویه. ولی آره اون کس اتلتیکو بیاد بالا کاری تیم هنر پیدا کرده. آره کیشومات میکنه همش ال چولو رو. خب
دمت گرم تا بچه ها برامون کامنت کنی در نهایت چی بگو بره در سطح قهرمانی چمپیونز لیگ هم بره ولی روم نمیشه اینو بگم یعنی اگه مثلا هوادار باشم روم نمیشه اینو مثلا جور روش بگم بعد قهرمانی ولی اللحاظ فنی باید بره یعنی اگه من بنده مدیر بودم دنبال مربی بودم ولی خب ناراحت میشم به عنوان هوادار قهرمان چمپیونز لیگ شیم بره شایدم بگم وای نه بم خوب باشه سروش ولی من به نظرم تیمی که قهرمان سی ال میشه مربیش ازش بگیری مربی بعدی رو خراب کردی به نظرم خیلی دیگه بستگی مربیه کی باشه نمیتونی مثلا کلوپو بذارم بعدش همه میگن باشه اشکال نره بیا تو بیا خلاصه که فیلی که اون یه بحثه هندونه در بسته است ولی اونم خوبه خلاصه که بچه برام کامنت کنن آره نظرشون راجع موندن جابی در صورت گرفتن UCL یا نموندنش و اینکه اگه بره کی بیاد دیگه دمتونم گرم خسته نباشید خسته نباشید بچه ها خدا بسید.